بخیر. امروز دوم ژانویه 13 دی ماه در خدمتتون هستم. پنجشنبه. قبل از اینکه من بخوام چارت بیت کوین رو واسهتون یه نگاهی بندازم، میخوام یه سری صحبت با هم داشته باشیم که یه سری شفاف سازی ها قبلش انجام بشه. دوستان، توکن قراره توی کشور امارات لانچ بشه، ولی تا اون زمان که بخواد توکن لانچ بشه، چون یکم قوانین امارات سخت است و برای مسائل امنیتی سخت است که راحت بتونیم توکن رو لانچ کنیم، ممکنه زمان بر باشه. تا اون زمان چون تجربه بعدی کاربران از بازی‌های مثل همستر و تپسوب یا میجور داشتن، ما تصمیم گرفتیم که حالا متغیر هست به کاربران برتر یا کسی که بیشترین رفاه آورده جایزه داده بشه. تیم ما هم یه تیم ایرانی هست که فعالیتش توی دبی شروع کرده، ولی هیچ درآمد جدایی از حالا مباحثی که توی ترید کردن هست و توی ترید هست نداره. پس اگه واقعا واسهتون سوال شده باشه که ما اومدیم فقط حالا به اصطلاح پول چاپ کنیم، پول در بیاریم، یا همه این چیزا بازی هست و فقط واسه پول در آوردن خودمونه و شما سر کار میمونید، کاملا اشتباه میکنید. چون راههای درآمدزایی بهتر و راحتتری از فعالیت کردن توی یوتیوب و ساختن بازی بود. اگه تا حالا بازی لانچ کردید، پس با داستانهای ساختش هم تا حالا مواجه نشدید. اگه تا حالا توی یوتیوب هم کار نکردین، با شرایط خود یوتیوب هم آشنا نیستین، من بخوام برم یوتیوبمون هم یه نگاهی با هم بندازیم. دوستان، این چنل یوتیوبی ما هست که ما فعالیتمون رو شروع کردیم و داریم توش واسه شما آموزش میذاریم، از تحلیل‌ها گرفته حالا به مرور زمان ما داستان‌های دیگه‌ای مثل نشون دادن بقیه ایردراپ ها، اینکه حالا امنیت دارن یا نه، کدوم ایردراپ بهتره. پس اگه همینجا هم ببینید، ما اصلا از درآمد یوتیوبمون هنوز اصلا فعال نشده که بخوام از یوتیوبمون درآمد داشته باشیم. ویدیوهایی هم که مثلا میبینید، میتونید نگاه کنید، اصلا جوری نیست که ما بتونیم مانیتایز بشیم فعلا واسه یوتیوب. ما به صورت حالا خودجوش و واسه اینکه دوست داشتیم این کار رو انجام بدیم، واسه اینکه سطح دانش رو بالاتر ببریم، سطح علمی رو بالاتر ببریم، داریم توی یوتیوب فعالیتمون رو میکنیم. در کنارش هم یه بازی ساختیم که شما هم بتونید یه استفاده داشته باشین، هم بیاید از تحلیل‌ها از مباحث دیگه استفاده کنید، هم در کنارش جایزه‌ای هم داشته باشید. زمانی هم که اصلا یوتیوب ما به درآمدی برسه، ما از یوتیوبمون که درآمدی استفاده نمی‌کنیم، درآمد ما از خود ترید کردن هست و تمام پول یوتیوب صرف جایزه و حالا صرف بازی میشه. پس این هم میتونید در نظر داشته باشید که یوتیوب اصلا درآمدش اونقدری نیست که ما بخوایم پولش اصلا واسه خودمون استفاده کنیم و هر چیزی هم که از خود یوتیوب در بیاد کاملا صرف جایزه و صرف حالا بالا بردن تجربه بازی میشه. بازم میگم، اگه ما میخواستیم فقط به فکر پول در آوردن باشیم یا بخوایم فقط همون پول چاپ کنیم، راه خیلی راحت تری بود که من بخوام بشینم هر روز کلی ویدیو بگیرم. همه اینا حالا دقیقه‌اشو اگه ببینید 15 دقیقه 14 دقیقه، اینا با ادیت به این حد رسیده. من واسه هر ویدیو نیم ساعت وقت میذارم. قبل از اینکه اصلا ویدیو رو بخوام بگیرم، کلی زمان صرف جمع کردن اطلاعات میشه تا یه موضوع دقیق و درستی واسه شما ارائه بدیم. پشت صحنه دوستانی هستن که اخبار سیاسی و کریپتویی رو دنبال میکنن، وقتشون رو میذارن که بتونن اخبار درست و دقیقی رو به شما بگن. پس میگم راحت تر از این هم راه درآمد هست که بخوایم در بیاریم. پس این کار رو ما فقط و فقط به خاطر اینکه خودمون دوست داشتیم و سطح علمی رو بالاتر ببریم و علاقه داشتیم شروع کردیم. پس یکم بی‌انصافیه که بخوایم فقط بخش مالیشو در نظر بگیریم. قطعا بخش مالی یکی از بزرگترین اصلی توی زندگی هر فردیه، ولی میگم یوتیوب هنوز به اون حد نرسیده که ما بخوایم طمع پولش رو در نظر بگیریم واسه خودمون و بخوایم مثل بقیه حالا یه جور به اصطلاح کلاهبرداری بکنیم. من برمیگردم روی چارت. من تحلیل کلی بلند مدتش رو واسهتون گرفتم، ولی میرم از ماهانه هم شروع میکنم که تازه ماه باز شده، بخوایم ماهانه رو هم در نظر بگیریم. توی ماهانه خب کندلمون تازه باز شده، خطوط تنکان و کیجن فلت هستن، 63.93 فلت هستن، اسپن بی فلت هستن. اینجا ما فلت اسپن بی رو داریم، همراستا با فلت 63.93 هم هست. احتمال این هست که بخوایم تا اینجاها لول های مختلف برخوردی داشته باشیم. حتی امکانش هم هست که ما دوباره بیایم یک بار دیگه این خط کروی که من توی تحلیل قبل کشیده بودم واسهتون رو بیایم یه بار دیگه تستش کنیم و دوباره رو بالا حرکت کنیم. ولی تا قبلش ما لول های مختلف دیگه یا داریم، لول به لول با هم حرکت میکنیم. تا زمانی که زیر اینجا نشسته نمیتونیم نزولی بشیم، تا زمانی هم که بالای منطقه 100,000 تا نرفته نمیتونیم صعودی شیم. پس اینجا دیده رنج رو بهمون میده تا زمانی که خلافش رو بخواد بهمون ثابت کنه. لول های ماهانه و هفتگی ما تغییر کرده. هفتگی که من واسه آپدیتش گذاشتم، ولی ماهانه لول ما تغییر کرده. توی هفتگی همون صورتی که توی
ماهانه بود هست، فقط کندلا تعدادشون بیشتر شده. 63 93 فلت 63 داره با شیبی رو به بالا حرکت میکنه. این نشون از برگشت روند رو میتونه به ما بده به خاطر گپی که ممکنه بین این دوتا خطوط بیفته. ADX حجم قدرت خوبی داره، DI ها قدرت آنچنان خوبی ندارن، احتمال کراس نزولی درصدش داره توی ADX بیشتر میشه. از طرف دیگه دهانه اپ تقریبا بزرگ هست، ثبات روند داریم اما قدرت روند اونجوری نداریم. پس توی هفتگی یکم فشار واسه ترید کردن کمتره به نسبت. و از طرفی هم توی کوتاه مدت تر تنکان و کیجن دید سعودی ها به همون نمیدن، دیدشون تقریبا رنج کندل هفتگی یه ریجکتی از سمت پایین شده ولی خب تازه باز شده و کندل ماهیانه هم تازه باز شده، پس نمیشه دید آنچنانی نسبت به این دوتا گرفت. یه موضوع دیگه هم حالا بخوام وسط تحلیل بهش اشاره کنم دوباره، اینه که چون مرحله ثبت توکن یکم توی کشور امارات سخته به خاطر قوانین حوزه کریپتو هست، باید بیاد بررسی دقیق روی توکن انجام بشه تا توکن‌های فیک و کلاهبرداری جلوگیری بشه. مدت زمان مشخصی نمیشه واسه لانچ توکن در نظر گرفت. هرچی کامیونیتی بالاتر و بیشتر بشه ما راحت‌تر میتونیم اقدام کنیم، ولی تا اون زمان نمیشه حالا زمان درستی رو در نظر گرفت. نمیخوام زمان غلطی ها بهتون بگم که الکی هم منتظر بمونید، نمیشه زمان درستی رو در نظر گرفت به خاطر اینکه قوانین سخت است، میخوان جلوگیری از کلاهبرداری ها کنن، نمیتونیم من زمان دقیق بگیم. وگرنه اگه ما میخواستیم مثلا هدفمون قصد کلاهبرداری بود اصلا نمیومدیم آموزش رو بدیم که چجوری از ایردراپ های کلاهبرداری دوری کنید و زدن اصلا یه توکن کلاهبرداری زیر 30 ثانیه وقت میگیره و ما راحت‌تر میتونستیم مثلا بیایم این کار رو انجام بدیم و با سرمایه شما اصلا بخوایم بازی کنیم. پس اصلا فکر کردن به این چیزا هم مسخره هست، هم یکم بی‌انصافیه که اینقدر زمان گذاشته شده که ما اصلا بخوایم همچین کاری رو بکنیم. ما اومدیم اصولی پیش بریم، هم با هم توی این مسیر لذت ببریم، هم آموزش ببینیم، هم دانش خودمون رو بالاتر ببریم. بریم تایم روزانه رو هم بخوام یه بررسی داشته باشیم. توی روزانه ما وارد اپ شدیم، کراس تنکان و کیجن صورت گرفته. من اینو بیام بذارم بالاتر. کراس تنکان و کیجن صورت گرفته، شکار و شکارچی داره اتفاق میفته. ما از کف هفتگی و کف ماهانه به سمت بالا داریم حرکت میکنیم. از طرف دیگه من بیام جای خطوط رو عوض کنم، هفتگی ما سقفش میاد اینجا و ماهانمون سقفش تا منطقه 18000 تا بالاتر میره. ما داخل اپ رفتیم، حالت خونسا هست، پس تا اون زمان نمیتونیم کاری بکنیم. پس توی روزانه صبر میکنیم تا هدف مشخصی بهمون نشون بده. بعد از همین کف ماهانه رو به پایین میتونیم حرکت داشته باشیم. تا قبلش واسه شورت و لانگ باید توی کوتاه مدت مسیرش رو پیدا کنیم. 93 رو به بالا داره حرکت میکنه، 63 داخل ابر، اسپن بی داره رو به بالا حرکت میکنه، اسپن آفلته، پس یکم شرایط مساعد نیست. از طرف دیگه ADX هم قدرتی نداره، قدرتش بیشتر از طرف DI ها رو به نزول، ولی نزول ضعیفی هم هست. بریم 4 ساعته. توی 4 ساعته 63 93 کراس نزولی که انجام داده بودن همچنان پایدار و برقراره. اسپن آ و اسپن بی هم همچنان کراس نزولی کراس سعودی انجام ندادن، پس لازمش اینه که اینا همچنان بیان یه 3 4 تا کندل دیگه توی 4 ساعته تا اینجاها رنج بزنن و بعدا ما بخوایم حرکت سعودیمون رو شروع کنیم. تا قبلش امکان داره بیان بشکنن تا اینجاها بیان یه بازی داشته باشن، یه پولکی بزنن و بعدا رو به بالا حرکتی رو داشته باشن. توی کوتاه مدت تنکان و کیجن حرکت سعودی دارن به ما نشون میدن. کیجن به نسبت داره میگه که حرکت سعودی پایدار نیست، ولی تنکان داره میگه سود هست ولی باز هم پایدار نیست. توی بلند مدت تر هم که نه اسپن آبی دارن حرکت سعودی ها بهمون نشون میدن، نه 63 93 و منتظر مون تا جهت درستی ها بگیریم. مثل اینجا که جهت حالا گرفته شده اینجا و منتظر مون، فعلا نمیشه اقدام کرد. از طرف دیگه ADX هم قدرت تازه داره میگیره، اسپن DI ها هم DI ها هم کراسشون انجام دادن تا اینجا که رنج بوده، الان دارن تازه روند سبزی ها بهمون نشون میدن. تا اون زمان خیلی فاصله هست که بخوایم تصمیم درستی رو بگیریم. من برم پیوت پوینت هم آپدیت بکنم واسهتون که توی تحلیلاتون بتونید یه هدفی رو داشته باشید. R3 و R1 R2 هم که همونجا بود، S1 و S2 و S3. من برم پیوت پوینت خاموش کنم که شما راحت تر بتونید ببینید. پس تا اون زمان توی 1 ساعته ما بخوایم دید داشته باشیم، گرفتن پوزیشن توی 1 ساعت دیشب بوده، یعنی اینجاها ساعت 11 یا حالا ساعت 12 بوده که شما میتونستید پوزیشنتون رو باز کنید. الان توی 1 ساعته پوزیشن از دست
رفته، پس نمیتونم سیگنال بهتون بدم یا تحلیل واسهتون توی 1 ساعت انجام بدم. بهترین تحلیل رد کردن خط حالا باکس 97000 تا هست. رو به بالا ما میتونیم حرکت سودی داشته باشیم. تا اون زمان اگه بخوریم به باکس ریجکت بشیم، میتونیم توی کوتاه مدت یه نوسان کوچیکی رو به پایین داشته باشیم. قبلش میگم اینجاها فرصتی نیست مگر اینکه بخواید ریسکی با شکست این خط پیوت پوینت تا این سقفه بخواید یه درصدی رو بگیرین. میگم جوری نیست که بشه مثلا واسه پوزیشن اقدام کرد. الان هم ADX قدرتش دیگه رفته، یعنی روندش رفته بالا، منطقه 40 هم رفته دیگه، فرصت از دستمون پریده. طرف دیگه هم ADX هم همینطور دهانش بزرگ، فاصله گرفتن، روند همچنان روند سود یا پایدار نشون میده. اگه تو قالب استراتژی خودتون اینجاها میتونید نقطه ورود پیدا کنید، میتونید پوزیشنتون رو باز کنید. حتی اینجا هم میشده، یعنی بعد از اینجا هم میشده که باز کرد، ولی دیگه حالا فرصتش از دست پریده. توی 15 دقیقه هم خب همونطور که ADX میگه و 1 ساعته میگه همینطور، یعنی بعد از شکست همین باکسه، حالا من میذارم بالای باکسه، بعد از شکست همین باکسه واسه لانگ میتونید اقدام کنید. قبلش ریسکیه دیگه، پای خودتونه. واسه شورت هم اگه لول بیاد بالاتر مثلا تا اینجا، بعدا اینجاها میتونید اقدام کنید. اگه از همینجاها ریجکت شه، اینجاها میتونید اقدام کنید. پس دید آنچنانی الان واسه شورت هم بهم نمیده. کلا بازارم تعطیله، گرفتن پوزیشن شورت یکم سخت‌تره، کلا پوزیشن الان گرفتن سخت‌تره. پس اینم حواستون باشه، چون الان بازار تعطیله و اونجوری هدفی نداره. تارگت ها ممکنه کوچیک‌تر باشه، استاپاتون رو کوچیک‌تر بزنید، زودتر سیو سود یا مدیریت سرمایه‌تون رو انجام بدید تا بعداً با سرمایه‌تون بازی نشه توسط بازار. بخوام برم دامیننس بیت هم نگاه کنم، توی دامیننس بیت واسه 1 روزه ما داخل اب رفتیم، نوسانی رو انجام دادیم. خطوط من بیام آپدیت بکنم واسهتون، هفتگی و ماهانه رو. این واسه هفتگی، این واسه ماهانه، اینم باز هفتگی و اینم ماهانه. اینم از خطوط هفتگی و ماهانه‌ای که در نظر داریم. پس دیگه میتونید با خود دامیننس بیت هم ببینید آلت کوین ها بهتر میتونن پوزیشن بدن یا خود بیت کوین میتونه پوزیشن بده، چه کار چه اتفاق افتاده. ADX قدرتی نداره، روند رنج توسط DI داریم میبینیم، کراس نزولی تازه صورت گرفته بعد از شکست همینجا، بعد از حالا اینجاها میشه تقریبا اینجاها ما میتونیم واسه پوزیشن شورت اقدام بکنیم. واسه لانگ هم که بعد از رد کردن این باکس میتونیم اقدام بکنیم. حواستون باشه که فکر نکنه، فکر کردن باکس الان تو این شرایط خیلی راحت تره. پس اینا دیگه خودتون در نظر بگیرید. اگه از اینجا بخواید حرکت رو به پایینی داشته باشیم، دیگه شکستش رو میتونید اقدام کنید. اگه نه بخواید حالا حرکت رو به بالا داشته باشیم، ریسکی بعد از رد کردن کف هفتگی، مطمئنش بعد از این باکس هست. امیدوارم حالا تحلیل واسه مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید. اگه نظری انتقادی دارین توی کامنت ها واسه من بنویسین. اگر هم کلا از تحلیل خوشتون نیومد میتونین دیسلایک کنید. روز خوبی یا پیش رو داشته باشید. موفق و پیروز باشید.